عزیز خیلی خوش اومدید به این ویدیو و یه ویدیو جدید که تو این ویدیو قراره چیا یاد بگیریم و چیا رو بگم. حالا موضوع ویدیو راجب چیه؟ راجب رفع لگ گوشی ما. اول دیوایس من پوکو X3 پرو هست که دیوایس خیلی قدیمیه، مال 4 سال پیشه، داره بهم 120 fps رو میده. پس شما هم میخواین این برنامه رو داشته باشین، حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشید و لایک، ساب، کامنت یادتون نره و بدون هیچ معطلی بریم سراغ ویدیوی خودمون. یک گیم پلی اول ببینیم، بعدش بریم سراغ ویدیو که کاستوم دوستانه بودیم ولی چند تا شات فضایی که زدن پشما ریخت شد. اصلا بروکن همچین گود چیزیه، شاتو نمیتونست بزنه. آره خب بریم سراغ آموزش ویدیو. لیتس گو. و بله، شما لازم به این برنامه داری که توی پلی استور هست و توی کانال تلگراممون هم میذارم، دست اصیا رو بهش میدی، بعد میزنی روی این اپ اینفو چی نمیدونم چه گویه، روی میزنی و توی این داخل برنامه های یه دونه بازی که میخوای باش بازی کنی و رفع لگ بشه رو انتخاب میکنی. من خودم کال آف انتخاب کردم، بعد اینجا میزنم از دیسیبل، میزنم این انیبل چیه نمیدونم، بعد 3 خطی بالا رو میزنم، گزینه دوم میزنم و میام اینجا میزنم روی این تایپ، روی این کلیک میکنم، میذارم تو دومی، بعدش میام بیرون میرم رو گرافیک و بازم کلیک میکنم میذارم رو اولیش یا همون دومیش، نمیدونم سومتونشیه، بعد FPS رو میذارم رو ماکسیموم یا همون 60 FPS اکسترمی نمیدونم چیه، اصلا انگلیسی من ریده. خب بریم سراغ بقیه ویدیو که این هم اینجوری میذاری رو دومی یا اولی هیچ فرقی نمیکنه. من خودم رو دومی گذاشتم، تو این ویدیو اولی گذاشتم، ولی اینو میدین، اینو میزنیم به آخری و این گزینه میزنیم مثل گزینه قبلی رو آخری، بعد 3 خط بالا رو میزنین، همبرگری و بالا رو میزنین، بعد میزنی رو گیم توربو، میزنی رو وسطش، بعد اینو هم رو وسط گزینه وسط میزنید، بعد این چیزو میزنید، بعد این آشا رو میزنید و لانچو که بزنید رفته داخل گیم و رفع لگ براتون تمام میشه. خب اگه دوست داشتید تا آخر ویدیو نگاه کنید چون گیم پلی خیلی خوبیه. بعدش اگه هم خواستید این ویدیو لایک، ساب و کامنت کنید که حمایت شما باعث میشه پیج من بره بالا. دمتون گرم. خب ادامه ویدیو رو ببینید.